سلام، خوش اومدید به کانال تلکست. مهربان هستم و اینجا هستیم برای نقد و بررسی 3 قسمت پایانی سریال آرکین که حالا علاوه بر نقد و بررسیش قرار بریم سراغ این که چه حواشی داشته سریال و همینطور آیا برای فصل دوم تایید شد یا نه. که تایید شد، نتفلیکس تایید کرد، میخوایم دلایلش رو بررسی بکنیم که اصلا چرا تایید شد و کی قراره بیاد حدوداً. پس حتما برای گرفتن جواب این سوالات ویدیو رو تا آخر تماشا کنید. قبل از هر چیزی به این نکته اشاره کنم اگه سریال تماشا نکردید ویدیو رو نبینید، برید ویدیوی معرفیمون رو ببینید. اونجا بدون اسپویل توضیح دادیم و معرفی کردیم سریالو و این ویدیو حاوی اسپویل داستان رو براتون لو میده، پس به هیچ وجه تماشاش نکنید اگه سریال رو ندیدید و همینطور دکمه سابسکرایب و زنگوله فراموش نشه تا هم بتونید به بقیه ویدیوهامون دسترسی داشته باشید و هم با اومدن ویدیو جدید اون بالا نوتیفیکیشنش رو بگیرید. بریم سراغ نقد و بررسیش. بعد بگم که 3 قسمت پایانی و در کل سریال تونست توی فصل اولش ما رو راضی کنه به عنوان مخاطب، گاهن غیر منتظره ظاهر بشه، گاهن قابل حدس باشه برای من، شاید برای شما اینطور نباشه، ولی سریال موفقی بود. هیچ جوره نمیتونیم بگیم این سریال نتونست اون چیزایی که واسه خودش تعیین کرده بود و بهش دست پیدا کنه، چون سریال همون 3 قسمت اول منتشر شد یا حتی همون با پخش شدن اون موزیک ویدیویی که بود با گروه ایمیجن دراگونز، آهنگ انیمیشون و اصلا اون شکل و شمایلی که داشت، من از همونجا میتونستم حدس بزنم که این آرکین قرار تبدیل بشه به یکی از سریال‌های محبوب و حتی تا حدودی مشهور بشه. خیلی ها بگن برید ببینید. همین اتفاق که سر اسکوید گیم اومد و جالب اینه که این سریال میاد از اسکوید گیم هم پیشی میگیره. البته اسکوید گیم میشه گفت تقریبا 1 ماه شاید هم بیشتر دیگه از اون تاریخی که 1 ماه بیشتر 100% از اون تاریخ انتشارش گذشته بود و خب طبیعتا یه خورده میاد پایین ریتمش، ولی خب همین که سریالی مثل آرکین با فصل اولش اونم به صورت انیمیشنی در واقع میاد تبدیل میشه به پربازدیدترین سریال نتفلیکس با وجود بگم رقبایی همچون دکستر، میگم اسکوید گیم و حالا سریال های دیگه ای که داره همزمان باش منتشر میشه. واقعا کار شاقیه، خیلی تونسته خودش رو بالا بکشه، در حد اونا بیاره و دلایلی که داره و دلایلی که اصلا تایید شد واسه فصل دوم، چون خبر رسمی اومد نتفلیکس گفتش که سریال واسه فصل دوم تایید شد و خیلی قابل حدس بود. من این ویدیو رو می‌خواستم دیشب بگیرم، البته این روزی که من دارم میذارم ویدیو رو همین روز ضبط کردم، ولی می‌خواستم دیشب ضبط کنم بذارم که بگم به احتمال خیلی بالا تایید میشه، ولی خب امروز صبح خبر اومد که تایید شد. چون سریال همونطور که گفتم مخاطبین زیادی رو جذب کرد، از لحاظ نقد و انتقادها خیلی خوب بود، با 30,000 رای نمره 9.14 داره توی یوتیوب، میگم یوتیوب ببخشید IMDb، و در کل یک چیز نوید بخش بود. از لحاظ گرافیکی واقعا چشم نواز بود، واقعا دلنشین بود، شما لذت می‌بردید از نماهایی که طراحی شده بود. حالا جدای گاب بندی‌ها، اون سبک بصری که داشتش واقعا جذاب بود، فضایی که ساخته بود با اون اتمسفر داستان روش کار شده بود و آرتیستایی که طراحی کردنش واقعا درست بودن. برخلاف حالا میخوام بگم چون انیمیشن وات ایف ما نقد میرفتیم، برخلاف اون این خیلی واقعا بهتر بود به نظرم از لحاظ انیمیت و چشم نوازتر بود. نکته بعدی اینه که چون از بازی اقتباس شده بود در واقع و بازی 156 تا کاراکتر داره، 156 تا هیرو داره و اینا تازه اومدن تو سریال تو فصل اولش حالا به یه پرداختی داشتن، مثلا به 15 تاش، تازه پرداختشون هم کامل نشد به اون جایی که باید نمیرسید. فعلا مثلا یه 15 تا 20 تاش رو به ما معرفی کردن، ولی خب همونطور که گفتم این بازی 10 سال پیش فکر کنم آره سالگرد 10مین سالش بود که اومدن همزمان باهاش اینو منتشر کردن و همینطوری که بهتون گفتم بازی یک تاریخچه غنی داره و پرداخت زیادی میشه بهش داشت، به خاطر همین قابل حدس بود. تو ویدیو معرفی هم گفتم که شاید تا 2-3 فصل دیگه هم تمدید بشه و اگه تو این 2-3 فصل بتونه خودش و سطحش رو بالا نگه داره، به احتمال زیاد ما باز با یک سریال روبرو بشیم که هی داره پیشرفت میکنه، هی به سمت بالا اوج میگیره و خود روندی هم که سریال طی کرده بود به همین شکل بود. یعنی از قسمت 1 3 قسمت اول یه چیز دیگه بود،
سه قسمت دوم بیاد پیشرفت میکنه از اون قبلی، سه قسمت بیاد از اون قبلی هم پیشی میگیره، هی داره روند اوج رو طی میکنه و از این لحاظ میتونیم بگیم این نکته مثبتیه که داره. پس 100% توی فصل بعدی هم سازنده ها حسابشو کردن و حساب شده جلو میرن و میتونیم شاهد پیشرفتش باشیم. خب پس دلایلش یک شد که مخاطب خوبی گرفت، دو منتقدین پسندیدن، طرفدارا ازش راضی بودن در کل و کمتر ایرادی بهش وارده. البته ایراد من خودم میتونم 2 تا بگیرم ولی میگم کمتر ایرادی بهش وارده. از لحاظ موسیقیایی قوی بود و از لحاظ تجاری خیلی میتونه براشون موثر باشه، چون که فرض مثال اگه یادتون باشه، میخوام حالا با اسکوید گیم مثال بزنم که خیلی دیگه اخیراً مد شده بود، اون کفشی که کاراکترها پوشیده بودن سهام اون کشور چیز رفت بالا، یعنی اون شرکتی که اون کفشو تولید میکرد. حالا اینجا که اصلا یک قابلیت تجاری سازی خیلی خیلی فوق العاده ای داره، روی 20 تا کیف چاپ کنن، روی کفش بزنن، رو گمگمه بزنن، محصولات جانبی عرضه کنن، اکشن فیگور بدن، فلان فلان فلان، چقدر میتونه خاصیت تجاری داشته باشه و در کل چیزیه که میگم جوریه که همه پسنده، اثر همه پسندیه، همه خوششون میاد، استانداردها رو داره. شما هیچ موقع بعد دیدهش نمیگی خب وقتم رو تلف کردم، نه به این شکل نیستش و سریال همونطور که گفتم روند پیشرفت طی کرد. وایس اکتریاش واقعا عالی بود، یه سری پرداخت داشت به بعضی از کاراکترها، شرایط روانی مخصوصا اون شخصیت جینکس رو به تصویر میکشید، من واقعا لذت می‌بردم. خودم شخصیت مورد علاقه‌ام سیلکو، ویکتور، جینکس بود، این سه تا. و حالا یه اسپویل پایانی، مرگ سیلکو برام قابل پیش بینی بود، مثلا اون موقعیتی که ساختش مثل مال وندر و بعد همون مثلا داشت، البته قابل پیش بینی بود به این دلیله که سریال میاد اون علت معلولا رو میچینه، نخا رو به ما میده، از این لحاظ. مگر نه اگه جدی خیلی دنبال نکنید واسه تفریح ببینید خب شاید براتون غیر قابل پیش بینی باشه، ولی من که حالا اون نخا رو میبینم، ای دنبال اینم که یه سوراخ پیدا کنم، یه نکته مثبت پیدا کنم از داستان، اینجا به خاطر همین من میشه قابل حدس بود برای من. ولی میگم بازم همونطور که میگم استانداردهایی که من میخواستم رو اثر داشت، اثر موفقی بود و همونطور که گفتم تونست همونطور که گفتم اسکوید گیم اون رتبه رو کسب کنه، خودش برای فصل دوم تمدید شد و امیدواریم که همین روند موفقیتش رو طی کنه و بره. حرف دیگه این ندارم، اگه بتونم یه ویدیو کامل و جامع در رابطه با این دنیای بازی آرکین تهیه میکنم که فصل دوم امکان داره چطور پیش بره داستان، از کدوم شخصیت ها استفاده کنه و البته خیلی پتانسیل داره. تو فصل اولم ریز خط داستانی ها رو کاشته که ازشون استفاده بشه، جدا اینکه اون خط اصلی داستان خودش رو بست. در کل حرف دیگه ای نمیمونه، امیدوارم از ویدیو لذت برده باشید. اگه دوست داشتید لایک کنید، برای دوستاتون بفرستید، سابسکرایب فراموش نشه، هر پیشنهاد انتقادی داشتید برامون کامنت کنید. تا یه ویدیو دیگه، خدا نگهدار.